یه دسته میگفتن که خب باید عالم پر معصیت بشه تا حضرت بیاد، ما باید نهی از منکر نکنیم، امر معروف هم نکنیم تا مردم هر کاری میخوان بکنن گناه ها زیاد بشه که فرج نزدیک بشه. یه دسته از این بالاتر بودن میگفتن باید دامن زد به گناه ها، دعوت کرد مردم را به گناه تا دنیا پر از جور و ظلم بشد و حضرت سلام الله علیه تشریف بیارن. این هم یه دسته بودن که البته در بین این دسته منحرف هایی هم بودن، اشخاص ساده‌لو هم بودن. یه دسته دیگری بودن که میگفتن که هر حکومتی اگر در زمان غیبت محقق بشد این حکومت باطل است و برخلاف اسلام است. اونها مغرور بودن، اونهایی که بازیگر نبودن مغرور بودن به بعض روایات که وارد شده است در این امر که هر علمی بلند بشد قبل از ظهور حضرت اون علم باطل است. اونها خیال کرده بودن که نه، هر حکومتی باشد، در صورتی که اون روایات که هر کس علم بلند کنن علم مهدی به عنوان مهدویت بلند کنن. بعضی ها انتظار فرج را به این میدونن که در مسجد، در حسینیه، در منزل بشینند و دعا کنند و فرج امام زمان سلام الله علیه را از خدا بخوان. اینها مردم صالحی هستند که یه همچی اعتقادی دارند، بلکه بعضی از اونها را که من سابقا میشناختم بسیار مرد صالحی بود، یک اسبی هم خریده بود، یک شمشیری هم داشت و منتظر حضرت صاحب سلام الله علیه. اینها به تکالیف شرعی خودشون هم عمل میکردند و نهی از منکر هم میکردند و امر به معروف هم میکردند، لیکن همین دیگر غیر از این کاری اصلا نمی آمد و فکر اینن که یه کاری بکنن نبوده. یه دسته دیگری بودن که انتظار فرج را میگفتن این است که ما کار نداشته باشیم ببینیم که در جهان چی میگذره، در ملت ها چی میگذره. در ملت ما چی میگذره. دستیده به صندلیش برای مایی. به این چیزا ما کار نداشته باشیم، ما تکلیفای خودمون عمل میکنیم. برای جلوگیری از این امور هم خود حضرت بیان انشاءالله بسیم. میگم ما تکلیفی نداریم. حضرت صاحب که تشریف میارن برای چی میان؟ برای اینکه گسترش بدن عدالت را، برای اینکه حکومت را تقویت کنن، برای اینکه فساد را از بین ببرن. الان دیگه ما هیچ تکلیفی نداریم، دیگه بشر تکلیفی نداره. البته اون پر کردن دنیا را از عدالت اون را ما نمیتونیم بکنیم، اگر میتونستیم میکردیم، اما چون نمیتونیم بکنیم ایشون باید بید. الان عالم پر از ظلم است. شما یه نقطه هستید در عالم پر از ظلم است. ما بتونیم جلوی ظلم را بگیریم باید بگیم تکلیفمون است. ضرورت اسلام و قرآن تکلیف ما کرده است که ما بریم همه کار را بکنیم. ما نمیتونیم بکنیم، چون نمیتونیم بکنیم باید این بیاد تا بکند، اما ما باید فراهم کنیم کار را. فراهم کردن اسباب این است که کار را نزدیک بکنیم، کار را همچی بکنیم که مهیا بشد عالم برای آمدن حضرت سلام الله علیه. اینجا مرکز مقاومت است.